من همسرم نمیدونه، فقط یک لحظه دست شما رو میخواد بگه چون نابیناست اینجاست. نمیدونه عادتش همسرشون نابیناست. دستشون نابینا شده. بعضی حرفا انگار برای همون لحظه گفته نمیشن. از دل آینده میان. همون جملاتی که اون موقع فقط شوخی یا حرفی ساده به نظر میرسن. اما سالها بعد با تمام وجود لمسشون میکنی. یه بار پدرم حرفی زد جلوی دکتر که هیچ کس جدی نگرفت. ولی امروز اون جمله مثل یه پیشگویی شگفت‌انگیز مدام توی ذهنم تکرار میشه. پیشگویی که انگار سرنوشت این بود که روزی رنگ حقیقت بگیره. این قصه همون روایت پیشگویی جادویی سهراب دیباست. مردی که سالهاست جملش در خاطر خیلی مونده. با من بیایید تا برگردیم به دنیایی پر از خاطره و حسای قدیمی. راستی اگه هنوز کانال ما رو دنبال نکردید، همین الان عضو کانال بشید و زنگوله کنار اونو فعال کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. چند ماه پیش از تولدم، خانواده داییم صاحب پسری شدن به نام رضا. اون اولین همبازی و رفیقی بود که مثل برادر نداشتم برام عزیز بود. نزدیکترین آدما به ما بعد از خانواده دایی منور بود. زنی جوان، بامزه و فوق‌العاده مهربون. توی خونمون یه خدمتکار زن و 2 خدمتکار مرد داشتیم که با روی خوش و لبخند از ما استقبال می‌کردن. ما بچه‌ها با همشون دوست بودیم. زنای خدمتکار در ساختمانی تازه ساز ته باغ زندگی می‌کردن. وقتی والدینمون از خونه بیرون می‌رفتن، ما با شوق می‌دویدیم اونجا. روی زانوهاشون می‌شستیم و اونا برای ما قصه‌های ترسناک تعریف می‌کردن. یکی از اتاقای اون ساختمون انباری پر از آرد، برنج، قند، روغن، بادوم و خوراکی‌های دیگه بود. یه بار مادرم توی همون انبار موشی دید و چنان جیغی کشید که خونه رو روی سر گذاشت. آشپزمون به کمکش دوید و ما هم با هیجان دنبالش رفتیم تا ماجرا رو ببینیم. انبار بوی خاصی داشت، ترکیبی از خوراکی و چوب که هنوزم یادش توی ذهنم مونده. بیرون رفتن برامون قدغن بود، اما گاهی جلوی در میشستیم و آدمایی رو که از کوچه رد میشدن تماشا میکردیم. اون روزا ایران زیر اشغال نیروهای خارجی بود و بزرگترا از جنگی که پشت کوههای شمالی یعنی شوروی جریان داشت حرف میزدن. ما بچه‌ها هم مجذوب سربازان انگلیسی با یونیفرماشون بودیم که توی خیابون پرسه میزدن. بسیاری از همسایه‌ها وضع مالی خوبی نداشتن و گاهی برای گرفتن غذا، لباس یا حتی اسباب بازی برای بچه‌هاشون به خونه ما می اومدن. چیزی دور ریخته نمی‌شد. وقتی هوا خوب بود، کوچه پر می‌شد از بچه‌هایی که اجازه داشتن بیرون بازی کنن. درشکه‌ها هنوز توی خیابون و رفت آمد داشتن و ماشینا کم بودن. یکی از سرگرمی‌های هیجان انگیز بچه‌ها پنهانی آویزان شدن به پشت درشکه‌ها بود. درشکه‌چی هم با شلاق دنبالشون می‌کرد و ما از هیجان نفس نفس می‌زدیم. هر تابستون از تهران داغ و پرگرد و خاک فرار می‌کردیم و به هوای خنک و دلانگیز شمیران پناه می‌بردیم. شمیران یکی از شیک‌ترین و گرون‌ترین محله‌های تهرانه. اما اون موقع روستایی آروم و باصفا بود. پدر و مادرم هر سال خونه‌ای کوچیک در اون بهشت تابستانی اجاره می‌کردن. من عاشق مسیر سفر بودم. سوار فورد بزرگ پدرم می‌شدیم و بقیه فامیلم با درشکه دنبالمون می‌اومدن. مسیر پر از پیچ و خم بود، با حاشیه‌های بلند و بوته‌های گل زرد. شمیران پر بود از بچه‌های فامیل و دوستای قدیمی. گاهی عروسک بازی می‌کردیم، اما بیشتر دنبال بازی پسرونه بودیم. توپ بازی، قایم موشک، الاغ سواری و پیاده روی و بهترین بهانه بود برای فرار از خواب بعد از ظهر.
عاشق ساختن خونه‌های گلی بودم و از بازی با خاک و گل سیر نمی‌شدم. گردوی تازه میشکستیم و پوست سیاهش دستامون رو رنگی میکرد. درخت‌ها برام مثل دوستای نزدیک بودن. از سیب و گلابی گرفته تا ازگیل و توت. همه‌شون رو خوب میشناختم. وقتی بالای درخت میرفتم دنیا رو فراموش میکردم و حتی گاهی برای خودم لونه‌ای درست میکردم تا ساعتها خیره به آسمان خیال پردازی کنم. اونقدر که دیگران فکر میکردن گم شدم. مواظب بودیم که خدای نکرده بیمار نشیم. اون روزا بیماری تراخم زیاد شایع شده بود. یه عفونت چشمی که حتی میتونست به نابینایی منجر بشه. مادرم همیشه خدا رو شکر میکرد که من و رضا هیچ وقت به اون مبتلا نشدیم. اما من با مشکل دیگه‌ای روبرو شدم. سالک گرفتم. زخمی پوستی که از نیش یه حشره ایجاد میشه و اثرش برای همیشه باقی میمونه. هنوزم جای اون روی دست راستم پیداست. پدرم همیشه میگفت خوش شانس بودی. اگه اون زخم روی صورتت بود دردسر میشد. اما چیزی که توی ذهنم مونده بود فقط خود زخم نبود، بلکه واکنش پدرم بود. اون روز وقتی با دکتر حرف میزد با لحنی جدی گفت هر کاری میتونی بکن که جای این زخم نمونه. چه میدونی شاید روزی برسه که مردم بخوان دست دخترم رو ببوسن. اون موقع همه این حرف رو به شوخی گرفتم. جمله احساسی از پدری که دلش برای دخترش میسوخت. اما امروز با گذشت سالها وقتی اون دختر همون کسی شده که بعدها شهبانوی ایران شد، این جمله دیگه یه حرف ساده نبود. انگار یه پیشگویی بود. سخنی که شاید از دهان پدرم بیرون اومد اما ریشش در آینده بود. راستش نمیدونم اسمشو چی بذارم. الهام پدرانه، پیشبینی ناخودآگاه یا نشونه آسمانی که بی اختیار بر زبونش جاری شد. فرح کودکی پر جنب و جوش و سرشار از شادی، بازی، دوستی و رویا بود. شاید همین بود که همیشه در شخصیتش حس مثبت و پر انرژی دیده میشد. زنی که حتی توی روزای سخت و غربتم روحیه زنده و صبورش رو حفظ کرده بود. اما در میان همه خاطرات و قصه های شیرین، اون جمله پدرم همچنان مثل زمزمه‌ای از دل گذشته در ذهنم تکرار میشه. زمزمه‌ای که گویی هشدار میداد آینده همین نزدیکی هاست، نزدیکتر از اونچه که تصور میکنی. حالا نوبت شماست. به نظر شما اون جمله واقعا پیشگویی بوده؟ تا حالا براتون پیش اومده کسی حرفی بزنه که سالها بعد بفهمید عین واقعیت بوده؟ یا حس کردید یه جمله ساده نشونه ای از آینده است؟ منتظر نوشتن تجربه ها و نظرات شما توی کامنت ها هستم. ممنونم که تا پایان این ویدیو و این داستان پر احساس با ما همراه بودید. اگه از این خاطرات و روایت‌های تاریخی لذت میبرید، حتما کانال رمز و راز تاریخ رو دنبال کنید و زنگوله کنار اون رو فعال کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید.